صاحب شده بخورک شکرک کنم راحت کنم یا معیشت کنم راحت کنم. خب یعنی ایمی دولتی مهنت کردگیم. لیکن صد افسوس حسن بصری میگه هر کدومی تو وقتی ای دنیا میره سه هورمون قتیل میبری. سه هورمون قتیل میبری. یکم هورمون شمیای بازمی همون مهنت‌هایی را که شما کردین با ارزی همون را شما خورده نمیتونیم. بسیار مهنت کردگیم، بسیار دو کردگیم، شاید میلیون ها جمع کردگیم ولی نمیتونیم او را خوردن. نمیتونیم. من ممکن همون را یکان 10 سال یا 15 سال شب روز نگفته راه ها را یافتم الان دادکم ولی اگر بگیره جون ما بگیره یک مقدارش ممکن بخورم. یعنی حسن بصری میگه با همه او سه چیزی که هورمونی میره به این نمیرسید. یک تا شمیه، یک شمینه که به همون ارز مهنت کردگی تا نمیخری. دویم بسیار نقشه ها داشتی که نصیب باشد این خیلی میکنیم، نصیب باشد اگر یک خونه کسیم یک زنی دیم گرفتن در کاره نه ایشان ای طریقان در کاره نه جای خیلی نقشه بسیار میکشی میگم نکی هورمون ها را اوجا میبری. نقشه ها دهم به همه نقشت موفق نمیشه. سیم هورمونی که میگه تو میبری اینه که خانه قبر در وقتی که توشه تا نگاه میکنی توشه تو با موافق خانه قبر نیست. همونجا هورمونی میشه که مقصد حقیقتا من خانه قبر دستی خالی آمدگیم. اون چیزی که در اینجا در کارای این رشت یا رای دراز بوده اینجا توشه وزمین در کار بوده این سه هورمون هم میبری. برای همین حدیث ما سری همون صدقه بود که تزید فی العمر. یعنی حبیب خدا گفتن که یکم چیزی که صدقه برای صاحب کنندش میته این است که عمر زیاد میکنه. برادری عزیز در روی دنیا حاضر نیست لیچینی که عمر زیاد کنه. نیست یگان چیز. یگان تبلیت نیست که بخریش اقلان یا مینوت زیاد کنه. نیست میخیر. لیکن این لیچینیش در حدیث پیغمبر گفته است. احسان که صدقه که یکم چیز شمیه. دویم شرفی که خدا میته چیه؟ تمنع میتت سو. دویم چیزی که الله در عوض صدقه میتتون این است که برادرای عزیز شما به نام بد نمیمرین. خداوند ای بد مردن نگهتان میداره. به نام شرفناک میمرین. میگن مردک اینمی باید پگه حج میرفت خدا جانش گرفت. همین رای حج داد خدا جانش گرفت. مسجد در حالت نماز بود که مرد. ماه رمضان در روزدار بود مرد. ولی بین با آبرو میگه خداوند جان تا میگیرم. اگر تو با شرطی که دستی سخاوت داشته باشی تو سخاوت پیشه باشی من مقصد انمی خیلتره جان تا میگیرم نامت حتی در همه جا میدونی حالی اوازی هم در همین تاجیکستانی خودمان هم طریق پا هست میدونی که بابای ما چه خیل مردگی با ای همون طرزی که باباش مردگی شرفی که مثال در حالت مرگ باباش دیدگی ای باباش یاد میکنه. سیم چی گفت؟ و یذهب الله بها الکبر و الفقر. خدا میگه با سببی که تو احسان میکنی من دو خصلت رذیله را تو میگیرم. یکی تکبری را یکی فخر. ای آدمی سخی میگیرم میاره با همی سخی کشیدی با خاکسارت میکنم که ببین که هم جهت سخیگی تا صفت میکنم هم میگن مرده کبیر هم دسترخوان داره هم پول داره هم خاکساری شوین. چقدر خاکساره ایرم ببین وعده و دیگر چی میگه و تطفئ الغضب ربی. چهارم چیزی که خداوند برای ما میدوده در عوض احسان غضب خدا را ای بالای سر دور میکنه. وقتی غضب برادر عزیز ای بالای سرتون دور شود معلوم است که در جاش رحمت میاد در جاش ترحم میاد.
برای همین اینم برای ما و شما خیلی خیلی مهم است. من یه حدیث خواندم میگه خصلتانی لا یجتمعان فی مؤمن، دو خصلتی هایی که در مؤمن جمع نمیشود. اگر در کدام مؤمن یعنی دو خصلت باشه و مردک خلاصش بگروره که ما مؤمن نیست. بین پیامبر نازنین میگه خصلتانی لا تجتمعان فی مؤمن، دو خصلت در مؤمن جمع نمیشه. یکم البخل، بخیلی. وقتی بخیل باشی، بخیل نوابسته نداری، احسان نداری، خیر نداری، یا در برابر برادر دوران ما این آدم خدا امکانیت داده، شرایط داده، مرا نداده، ای که جای افتیسته، ای چی با مقصدی خیلی شده، چی با ایتا بخیلی ای میگم در خوب نمیبره چی با ای خیل باشه با خالقی ایت جنگ اعلام کردگی. برای همین میگه یکم همی ای باید در مؤمن همین خصلت بخل نباشه، باید بخیل نباشیم و بخیلی هم به این معنا هم هست تماما در سرخان منجم کردگی نباشه. باید مثال ما در حدیث ها داریم خانه ای در که مهمان نباشه اوجا غضب خدای. دویم و سوء الخلق، دویم چیزی که در مؤمن باید جمع نشود فعلی بد، فعلی بد یعنی اخلاقی خوب نداره، فعلش بسیار فعلی بده. همین فعلی بد کشید برادر عزیز، ببینین همین آدمی بدفعل رفیق نداره، آدمی بدفعل همنشین نداره. فضیل ابن عیاض یکی از کسانی هست که در همون کتاب مردک همین عطار بسیار وصفش میکنه که بینیهایت یکی از صوفی ها بگیم یا شیخ های بسیار معروف و مشهور بود. میگه که قطعی یک آدمی که فاسق باشه، فاسق یک آدمی که آشکارا گناه میکنه، قطعی یک فاسق یا فاجر باشه لیکن با آدابه، قطعی او میشینه، قطعی عالم قاریه که بی ادبه قطعی او نمیشینه. بین اخلاقی خوب، بین فاسق اخلاقی خوب داره میشینه قطعیش. زیرا قرآن هم نگاه کنی الله و اینک لعلی خلق عظیم گفت. پیغمبر ما چی بود؟ خداوند چه اخلاقی بسیار نیکو داری، اخلاقش اخلاقی نیکو بود. برای همین برادرای عزیز حقیقتا بخلم در مؤمن جمع نمیشه. همیشه ما باید با همین صدقمون چند قدر رای مشکلات و بلا و آفت هم میگیریم لیکن خودمون درک نداریم. بعد یک کمتره یک چیز دیگه جاهلی داریم، یکان مثال صدمه بالامون میاد، اینه بابای دوران گفت صدمه دا زدم و یکی همجا اگر زنده مونیم کدام ارواحی در پشمون بدهیده بیکام ارواحی نمیدونیم. اگر یک آخه ارواح همه در پشتی تو الله بود، این در مقدراتی تو بود، این احسانی تو بود، این دستگیری های تو بود که خداوند برای تو انمود تزید و فی العمر بود عمر تزیاد کرد. اگر تا اوجا خودت میبینی حیرت نمیشه و ما باید زنده نمیموندم. یکی تو باید زنده مانی، زیرا خالق تو ترا در عوض همون گفتگی است که خب کفیل الله مهربان که نگاه میکنم در عوض همین این چیزایی هستن که از یادمون برادرو دور نکنید. خیر خدا خیرتون تی همتونه، ایمانتون کامل نگه داره برادر عزیز. خیر احسانای بابای حاجی فیروز قبول کنه و خدا شفای کامل شد. آمین. آمین. و برادرای ما حاجی نوروز هم و اولاداش همشون خدا در پناه رحمتش و اسمتش نگه داره. همه دادرای ما که روی دور نزدیک اینجا اشتراک داریم، خدا قدمای همه داره حسنات نوسته یا رب العالمین.